سلام به کانال من دکتر فرجام در یوتیوب خوش اومدین. نوار قلب به عنوان یکی از ابزارهای مهم کاربردی در تشخیص نامنظمی‌های قلب دارای اهمیت زیادی هست، اما در استفاده از این ابزار مهم باید همیشه به استانداردهای اون توجه نمود. در نوار قلبی که امروز با هم اون رو مرور خواهیم کرد نشان میدهم که عدم توجه به استانداردهای ذکر شده میتواند چالش‌های تشخیصی و درمانی رو با خودش به همراه بیاره. نوار قلبی را که ملاحظه می‌کنید متعلق به خانم 20 ساله‌ای است که با تپش قلب به اورژانس مراجعه و تحت درمان قرار گرفته. به رسم معمول چند لحظه سکوت می‌کنم تا شما ارزیابی اولیه خودتون از نوار قلب رو انجام بدین. همان گونه که می‌بینید ریت محاسبه شده بر اساس نوار قلب استاندارد حدود 175 بیت پر مینت با کمپلکس هایی که لو آمپلیتود هستند. موج پی دهلیزی به وضوح دیده نمیشه و رابطه کمپلکس های بطنی با امواج دهلیزی به خوبی قابل مشاهده نیست. با توجه به نرو بودن کمپلکس های بطنی و ریت بالای قلب با احتمال آریتمی سوپراونتریکولار جهت بیمار آدنوزین و وراپامیل وریدی تجویز شده. پس از مانیتورینگ و کنترل علائم بیمار مجدد نوار قلبی را که ملاحظه می‌فرمایید از بیمار به ثبت میرسه. چند لحظه کوتاه سکوت می‌کنم تا شما این نوار قلب بیمار را ارزیابی و تحلیل کنید. در اینجا می توانید دو نوار قلب بیمار را که در یک بیمارستان و در دو بخش مجزا با دو دستگاه مختلف نوار قلب و با دو اپراتور متفاوت گرفته شده را با هم مقایسه کنید. همان گونه که شما هم به قسمت استاندارد نوار قلب توجه کردید، تفاوت فاحشی در گین و اسپید در زمان ثبت نوار قلب مشاهده میشه. اما خصوصیات دستگاه نوار قلب چیه؟ دستگاه ECG یک سیستم تقویت کننده و ثبت کننده سیگنال های الکتریکی قلبه. سیگنال اولیه که از سطح پوست توسط الکترودها دریافت میشه در حد میکروولت تا میلی ولت، معمولاً حدود نیم تا 5 میلی ولت. این سیگنال بسیار ضعیف و نویز پذیره. بنابراین ابتدا وارد یک آمپلیفایر میشه تا سیگنال قلب تقویت و نویزهای محیطی مثل برق شهر حذف گردند. بعد از فیلترینگ و تقویت سیگنال به مبدل آنالوگ به دیجیتال داده میشه و در نهایت روی کاغذ حرارتی یا نمایشگر دیجیتال ثبت میشه. اما نحوه ثبت سیگنال الکتریکی استاندارد چطوریه؟ ثبت ECG استاندارد شامل 12 لیده، 6 لید اندامی و 6 لید پرکوردیال. در واقع هر لید یک اختلاف پتانسیل بین دو نقطه بدن رو ثبت میکنه و لازمه به جهت وکتور، یعنی حرکت از قسمت منفی به مثبت، توجه و دقت بشه. دستگاه از سیستم مرجع ویلسونز سنترال ترمینال یا گولدبرگر متد برای ایجاد لیدهای مختلف استفاده میکنه. ویلسون یک نقطه مرجع به نام ترمینال مرکزی ویلسون تعریف کرد که برابر است با میانگین ولتاژ 3 اندام دست راست، دست چپ و پای چپ. هر لید پرکوردیال V1 تا V6 هم در واقع اختلاف پتانسیل بین یک الکترود قفسه سینه و این نقطه مرجع هست. گولدبرگر برای ایجاد لیدهای تقویت شده یا augmented limb leads از یک ترفند استفاده کرد. یعنی برای اینکه اندامهای مختلف لیدهای مربوط به خودشونو داشته باشن AVR، AVL و
AVF. در لیدهای سگانه گفته شده یک اندام به عنوان قطب مثبت در نظر گرفته میشه. ولتاژ این قطب مثبت مثلا AVR با میانگین دو اندام دیگر به عنوان مرجع مقایسه میشه. تفاوت مهم روش گلدبرگر با ویلسون این هست که در گلدبرگر اندامی که قرار است لید از اون گرفته بشه از میانگین حذف میشه و همین باعث افزایش دامنه سیگنال میشه، تقریبا 1.5 برابرش میکنه. چرا به اون اوگمنتد گفته میشه؟ چون حذف یک اندام از میانگین باعث افزایش ولتاژ لید میشه، تقریبا 50% بیشتر از لیدهای ویلسون. بنابراین به اونها لیدهای تقویت شده اندامی augmented limb leads ها گفته میشه. یعنی به جای 3 لید میانگین 2 لید گرفته میشه و همین عدد بزرگتری رو تولید میکنه. در نتیجه روش گلدبرگر همان تکنیک ریاضی برای ساختن لیدهای AVR، AVL و AVF از الکترودهای اندامی هستش که سیگنال رو تقویت می کند و دید 6 جهته از محور الکتریکی قلب به ما میده. لید 1، لید 2 و لید 3 در کنار لیدهای AVR، AVL و AVF. از این جهت در هنگام ثبت سیگنال الکتریکی گین و اسپید تنظیمات کلیدی محسوب میشن. حساسیت یا گین به طور استاندارد 1 میلی ولت برابر با 10 میلیمتر ارتفاع روی کاغذ در نظر گرفته میشه. این تنظیم به این معناست که اگر موج P یا QRS 1 میلی ولت باشه در کاغذ 10 میلیمتر 2 مربع بزرگ بالا میره. معمولاً دستگاه ها گزینه های 5، 10 و 20 میلیمتر بر میلی ولت دارن. 10 میلیمتر بر میلی ولت حالت استاندارد، 5 میلیمتر در میلی ولت برای موجهای بسیار بلند مثل هایپرتروفی بطنی و 10 میلیمتر بر میلی ولت برای موجهای بسیار کوچک مثل لو ولتیج QRS ها یا در بیماران با COPD مورد استفاده قرار میگیره. استاندارد مهم دیگه سرعت ثبت سیگنال بر روی نوار قلبه. استاندارد 25 میلیمتر بر ثانیه، یعنی هر مربع کوچک 0.04 ثانیه یا 40 میلی ثانیه و هر مربع بزرگ 0.2 ثانیه یا 200 میلی ثانیه. حالت دیگر 50 میلیمتر بر ثانیه که در بررسی تاکی آریتمی ها و جزئیات کانداکشن مانند QRS duration در مواردی مثل فلاتر یا تاکی آریتمی ها افزایش سرعت کمک میکنه موجها واضح تر باشن و بهتر اندازه گیری بشن. در صورت ثبت نوار قلب با 50 میلیمتر بر ثانیه شما باید ریت محاسبه شده رو در 2 ضرب کنید تا ریت دقیق بیمار رو به دست بیارید. دستگاه ECG در اصل یک تقویت کننده و ثبت کننده دقیق اختلاف پتانسیل های قلبه. تنظیمات گین و اسپید به ما امکان میدن تا بر اساس شرایط بیمار، ولتاژ کم یا آریتمی های بسیار سریع سیگنال را به شکل خوانا و استاندارد ثبت کنیم. اگر اندام های فوقانی و تحتانی جا به جا بسته بشن چه اتفاقی میفته؟ یعنی دست راست و دست چپ و پای چپ و پای راستی که جابجا شدن. همان گونه که میبینید
در حقیقت سیم‌های اتصالی دست راست و چپ بر روی پای راست و چپ قرار می‌گیرند که نه تنها از قسمت بالای قلب به قسمت پایین منتقل شدن، بلکه با قرارگیری در کنار یکدیگر اختلاف پتانسیل مهمی به ثبت نمیرسه و به همین دلیل ما تنها شاهد یک خط راست در لید یک هستیم. از طرف دیگر چون پای چپ به قسمت بالا منتقل شده و بر روی دست چپ قرار گرفته، وکتور استاندارد لیدهای تحتانی هم برعکس شده و تغییر جهت میدهند و به همین دلیل شما به جای ثبت امواج مثبت در یک خانم جوان سالم، موج QS در لید 2، 3 و AVF رو ملاحظه می‌فرمایید و از آنجایی که بین پای چپ و راست که الان در موقعیت دست و چپ و راست قرار دارن فاصله زیادی نیست و حرکت وکتور به سمت پای چپی است که اکنون بر روی دست چپ قرار گرفته، شکل لید 2 و 3 به هم شبیه شده و تفاوتی با یکدیگر ندارند. با همین مکانیزم شباهت لید AVF به لید 2 و 3 هم توجیه میشه و با همین مکانیزم لیدهای AVR و AVL هم شبیه یکدیگر و مثبت هستند. اگر بخواهید خیلی زود متوجه خطای تکنیکی در این موارد بشید، موج الکتریکی در لید 1 به صورت صاف یا فلت و کمپلکس های AVR و AVL نیز با یکدیگر مشابهت زیادی دارند و این نشانگر جابجایی در بستن لیدهای اندام فوقانی و تحتانی با یکدیگر است. در بیمار ما سرعت ثبت نوار قلب 12.5 میلیمتر بر ثانیه هست و لذا شما باید ریت محاسبه شده را بر 2 تقسیم کنید و در این صورت ریت قلبی بیمار حدود 90 بیت پر مینت محاسبه میشه و اصولا بیمار تاکیکاردی مهمی نداشته و چون گین دستگاه کم بوده، پزشک موج پی رو هم واضح ندیده و به همین دلیل خطای تشخیصی روی داده. البته در مواردی که تغییر سرعت وجود داره، محاسبه ریت در قسمت آنالیز یافته‌های نوار قلب توسط خود دستگاه غالباً به طور صحیح انجام میشه. خواهش میکنم قبل از به پایان رسیدن این ویدیو مجدداً اشکالات ناشی از جابجایی بستن اتصالات مربوط به اندامهای فوقانی و تحتانی به هنگام ثبت نوار قلب را مرور بفرمایید. البته اشکالات تکنیکی در هنگام گرفتن نوار قلب به اشکال و روش‌های متفاوتی امکان پذیره که در دیگر نوارهای قلب در آینده به اون اشاره خواهم کرد. اشکالات تکنیکی ثبت نوار قلب سبب میشه تا تفسیر دقیقی از اون به دست نیاد و بعضاً با اشتباهات مهمی همراه بشه. از اینکه تا پایان این ویدیو همراه من بودید از شما سپاسگزارم. خواهش میکنم تجربیات بالینی خودتون رو در قسمت کامنت ها با من در میان بگذارید. شاد و سلامت باشید.